سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. بچه‌ها قبل از اینکه ویدیو شروع بشه حتما ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و کامنت بذارید. امروز اومدیم توتیای کلاس آنلاین رو با هم دیگه ببینیم و یه ریاکتی بهشون بریم سراغ ویدیو. خسته نباشید. زنده استاد یه سوال تاریخی داشتیم. خب استاد قابل کش یا قابل کشت؟ استاد به نظر شما این سوال شاید باورتون نشه ولی یکی از بچه‌های ما هم سر کلاس از معلم پرسید و واقعا خیلی عجیب بود، یعنی خیلی اصلا بکنم آهنگ این یکی ویدیو کپی رایت داره و به دلیل کپی رایت آهنگ رو قطع کردم. شاید باورتون نشه ولی واقعا پرسید و خیلی بیشوری بود، ولی خب خیلی حالا خیلی خندیدیم. خب ویدیوی بعدی. استاد کلاس چی داریم؟ بچه ها. استاد کلاس چی داریم بچه ها؟ فارسی، ریاضی. آره ریاضی بابا، ورزشه آقا، زیست داریم. آره خب بابا. آخریه چی نوشته؟ چرا شایعه درست میکنید؟ کلاس نداریم. That's the wrong number. به این میگن دانش آموزه نمونه. رضا پیشرو درست میگم؟ درست خوندم اسم تو رضا پیشرو هستین آقایه؟ داشت سپی چی میگن؟ بابا خدا من یعنی میگم بابا منم یا آدمم، منم انسانم. بابا وقتی سر خاروندم بهمون بدین پدر سگا چه خبره پشتم یا نگه سرسر ای مرد شوری و قیام بادونه ببرن چرچه سگ تو یادی دشمن شده معلم. اینو راست میگه. بابا من قصد جودم تو رو خدا یکی به دادما برس. آدینه پور نوشته استاد لطفاً تأخیر منو ببخشید آقای آدینه پور، چون شخصیت خیلی مهمی نیستی، هیچ عیبی نداره. واقعا بهترین تیکه از معلم، هر بدبختی از معلم دیگه تیکه بخوره واقعا بره دلیل زندگی کردنش فکر کنه دیگه. بدبخت از معلم که کسی تیکه نمیخوره، تیکه انداخت دوتا تیکه بارش کن بابا. چقدر گندی. خسته نباشی. تموم شد. بله خیلی تاثیر گذار. جان یه دفعه دیگه ما هم ببینیم. خسته نباشی. تموم شد. بله خیلی تاثیر گذار. جان گفت استاد کلاس تموم شد. گفت بله. گفت خیلی تاثیرگذار بود. به اینا میگن دانش آموز. بعد اگه میخواید دوران مدرسه به معلمات تیکه نندازید کی میخواید بندازید؟ واقعا نخندیم این دوران رو کی میخوایم بخندیم؟ بچه بیا پایین کسچه نگو سرمون درد گرفت بابا. بیا پایین بابا، بیا پایین سرمون درد گرفت. حالا یه ذره باشه. پسرای قشنگم، شعر بلدین بخونین؟ دوست دارم هر کدوم از شماها همین الان یه شعر خوشگل که بلدین بخونین و برام بخونید توی گروه کلاس وایس بفرستین. من منتظرم بشنوم. زده بارون به اون صورت ماهت، این یه کمی خیت شدن موهای صافت. سر زبون دارم ولی تو رو که میبینم مثل چشمات میشم ساکت میشینم. حالا این دل به دریا داره جذابی عشقم، آرزوم اینه باشی جلو چشمم. دیگه مسعود صادقلو آره دیگه مسعود صادقلوه. حالا اشتباه نگیم. گوش نمیدم آقا، من گفتم پاپ اصلا من گوش نمیدم. حالا گفتم مسعود صادقلو حدسی گفتم. دیگه پودر پروتئین داخل تخم مرغ. چی گفت مثل کی نشه؟ دیگه منظورش از بیت الله عباسپور بیت العباسه.
یه پودر همون که بدنساز بود و پروتئین داخل تخم مرغ پروتئین داره، داخل اونم پروتئین داره، آمپول که نیست. حالا کلاس مجازی هم از من یه شوخی باهات میکنم زشتم از تو خیلی چیزا پروتئین داره دلیل نمیشه بخوری که. نه برو. سلام خانم معلمان. بازم این برمیگرده به همون داستان دیگه نخورید از معلمان. واقعا متاسفم. سلام خانم معلمان. سکته کرده سکته من سکته کرده بوخو انا تو بیمارستانی ببخشید من نمیتونم پای درس بشم امروز کاملا به قرآن امروز نمیتونم گفتم به قرآن همین امروز بذار من همین امروز تو اجازه بده اجازه من این کارو بکنی این مامانمو خوب بکنی شاید اصلا مرده باشه. مامانتو کشتی برای یه چیز مامانشو کشت یعنی راحت که میشه منفی یک اگه امام صفر باشه که میشه منفی یک. چرا چرت و پرت میگی؟ این منفی یک منهای یک میشه صفر. چرا صداشو شنسی؟ خدای من این صدا رو قبلا شنیدم. اینم من بعد اول صبح به شما یاد بدم منفی یک منهای یک کجاش میشه صفر. یه معادله هم نمیتونی حل کنی؟ ببینم ام منهای یک صفر باشه چجوری میشه منفی یک؟ اول صبح اصابانو خورد میکنن. ام منهای یک صفر باشه چجوری میشه منفی یک؟ استاد ولی ورزشه؟ امیدوارم فقط دیگه ناری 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 مال 100 سال پیشه این کپی رایت نداشته باشه دیگه. بابا جان من ویدیوی ترایناتولاف گذاشتم 5 تا کپی رایت خورده. بوی ماه مهرم کپی رایت داشت. یعنی بوی ماه مهرم کپی رایت داشت. اصلا پشمام ریخته بود. وای ناری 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 تو مگه ناری داری با ما مهربونی با ما دل میسوزونی تو که با خندات دل های های ناری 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 یار خوشگل ناری یار خوشگل با ما مهربونی با ما دل میسوزونی. وای گریم گرفت. آخ آخ وای این چه سمی بود کی سر ورزش ناری ناری پرست. گفتم آهنگ تو کلام بذار چیه بایستی؟ ببخشید حواسم خوشبختی باشه. آهنگ بی کلام. سوال اول درس فارسی. اکرم طلعت داد، طلعت میدهد، طلعت خواهد داد. چه صیغه ای است؟ مانه یکی دیگه سیغه میزن که او تا مرگت بده عوض خدا مرگت بده خدا. حرفی ندارم بعدی با کله بعدی. ولش نه یعنی عین همون چه میدونم خیلی هستن بازی پابجی میکنن بازی چه میدونم کال آف دیوتی میکنن میشن برای خودشون رنگ 150 اسکوات میندازن اونجوری میکنن اینجوری میکنن چه میدونم در تیرانداز. آقای بهمنی نکنه خودتون بازی میکنیم با اجازت بچم خیلی بازی میکنه من اینا رو از اون میشنم. خب اینقدر سمت شده توی این تیمای چه میدونم آنتیک مانتیک رو میرن شکست میدن میگم این خیلی پروه اون خیلی پرروه نمیدونم من میگم بچه ولکن کی به دردت نمیخوره به دردت نمیخوره 100 تا اسکوادم خودت تنهایی بندازی 2000 نمیارزه تو تا یه قرون ول کنید بچسبید به درستون. اینی که به دردتون میخوره اینه نه او گوش نمیدن. الان شما هم که گوش نمیدین درسته؟ آقای بهمنی نمیدونی لول چنده؟ 150 فکر کنم رد کرد. ما کلاف 150 بیشتر نداره. همین آخرش اگه بود الان 200 حیف که نداره. بله اگه داشت الان 200 خب آقای عسکری بفهمید اجازه آیدی بدیم ما هم بازی کنیم. دست در نمیاد. الان من میگم برید دنبال تحقیق نمیرین ولی آیدی بدیم بازی کنیم. کال آف دیوتی موبایل الان برای بچه‌هایی که خب الان خیلی ایکس باکس و
پلیستیشن و پی سی و اینا گرون شده دیگه، بچه‌ها بیشتر کال آف دیوتی موبایل و پابجی موبایل بازی میکنن، با اینکه حالا خیلی شاید از نظر گرافیکی خیلی واو نباشن ولی خب خیلی روی موبایل خفنن. بعد من خودم هم بازی میکنم راستش، یعنی با اینکه فورتنایت بازی میکنم اونم بازی میکنم. لولم هم 150، رنکم هم 3 تا لژندری یا 4 تا لژندری توی بتل رویال داشتم، 2 تا چیزم روی مولتی پلیر داشتم، اسمش درست یادم نمیاد، اسمش یادم نمیاد. ول کنی میجال چیز خوبیه که بگم تو هم برو بازی کن. محمد چارونی یاسین حاضر. خب دسترت آقا مونده بیا گوتمت با قرآن زلمی گوپت بیا بگو محمد یاسین، تو میگی محمد شارونی سگ، بیا دیگه دیره. یاسین شارونی سگ کثافت اینجوری نگو، بگو محمد یاسین شارونی. چرا اینجوری با بچه حرف میزنی؟ خب اون دهنش بچه الان سرویس میشه. خوب بگی محمد بعد بگی میگه به آجی رقیه ها بگم به آجی سلام کنم. من مامانم از مدرسه شبانه روزی میترسوندم. من خیلی متنفر بودم از مدرسه. بعد پیش دبستانی، اصلا مدرسه چیه، پیش دبستانی که میخواستم برم، سرویسمون گفتم یه بار دیگه هم انگار توی ویدیو قفل کودک داشته اینا، بعد من فرار میکردم از سرویس. بعد مامانم همیشه به بهونه مدرسه شبونه روزی میترسوندم و میگفت همیشه سوپ و آبگوشت میدم و من اون زمان از سوپ و آبگوشت حالم به هم میخورد، ولی حالا به کله میخورم چون گوشت گرون شده. صبح بخیر نزاره الان هیچ نگو صبح بخیر، بگو سلام خانم محمد یاسین شارونی هستم حاضر. تموم. خب نگاه میگم سلام خانم من محمد چارونی یاسین. محمد یاسین عقب مانده. بیا محمد یاسین شارونی آفرین هستم. حاضر. آفرین دیگه نخند شرت پرت نکنی. ای به پسرم وای خب تو سرم. آخه فکر کنم نفهمید اصلا وایسش اومده. سم آوردم. مدرسه ماست، به خدای مدرسه ماست. وای من اونم که میزنه رو میز آهنگ میخونه. بعد ما اینجوری نیستیم، ما میپریم رو هوا پاهامون رو اینجوری میکنیم. اون زمان که فیلم مطرب اومده بود توی سینما، بعد یه آهنگی میخوند از دلی که با سنگ غم شکسته، وای اونا تو مدرسه میخوندم. من کلن خواننده و فوتبالیست خوبی بودم تو مدرسه. معلمه آخر سال همه معلم ها راحت بودن با آدم، ولی ما خانم معلم صبحتون بخیر. آزمایش علوم میخوام انجام بدم. این پلاستیک، این رو آب یعنی سواد، این سنگ. تکون. این چه کاری بوده انجام دادی؟ یعنی تو متوجه نمیشی سنگو ول کنی خب با سرعت میره کف. خیلی زشت بود و آخری هم خیلی باحال بود. خیلی سر آخری یکی مونده با آخری حال کردم، چون دقیقا مدرسه ما بود و فقط دانش آموزش عوض شده بود. تازه ما بدتر از ایناییم، بهتره کنتر و تازه مثلا خیر سرمون جز مدرسه ها خوب اسفان هم هستیم، ولی خب ربطی نداره اصلا به این چیزا. خب مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. حتما چنل منو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و کامنت بذارید. میبینمتون تا ویدیوهای بعدی. فعلا پیس اوت.